خب دوستای عزیزم، رج 21 هم به انتها تقریبا نزدیک شدیم. ببینید آخرین پای سوبل رو بافتم، یک پای کوتاه بافتم، یکی مونده به آخری پای سوبل، منظورمه آخرین پای سوبل رو گذاشتم که بهتون نشون بدم. ببینید این ابتدای رجه، آخرین پای سوبل اینجاست، چون یک پای رها می کردیم، یعنی روی پایه اول که 3 زنجیره است، نه رو پایه دوم باید پایه سوبل ببافیم. این میشه آخرین پای سوبل از رج 21 میبافم و پای کوتاهش رو کجا باید ببافم که بست میزنم رو همون پای کوتاه ابتدای رج. پس آخرین پای سوبلمون اینه، حواسمون به این باشه. همینجا یک زنجیره میزنم رو همین قسمتی که بست زدم، یک پای کوتاه میبافم، نخ میگیرم، میام رو همین آخرین پای سوبل رو میگیرم و یک پای بلند برجسته از روش میبافم. یعنی ببینیم مورب میشه. پایه بعدی رو پای سوبل بافته بودم، پایه بعدی پای کوتاه بود، روش پای کوتاه میبافم، یعنی پای سوبل رو رها میکنم، رو پایه بعدی که پای کوتاه بود پای کوتاه میبافم، دوباره نخ میگیرم، پای سوبل قبلش رو روش یک پای بلند برجسته از رو میبافم. پایه ببینید واضح‌تر نشون بدم، اینجا پایه‌ایه که پای سوبل روش بافته شده، رها میکنم، پایه بعدی که پای کوتاه هست روش پایه کوتاه میبافم، بعد نخ میگیرم، برمیگردم رو همین پای سوبلی که نزدیکم هست و عقب تره یک پای بلند برجسته از رو میبافم. دوباره پایه سوبل، پایه‌ای که پای سوبل روش بود رها میکنم، پایه بعد که پای کوتاه بود پای کوتاه میبافم و نخ میگیرم، روی پایه سوبلم یک پایه بلند برجسته از رو میبافم. ببینید بافتمون به این صورته. اینا نگاه کنید، اینا پای بلنداییه که برجسته از رو داریم میبافیم. پای سوبل متمایل به راسته، پای بلند سرش متمایل به چپه. پس به همین صورت پایه‌ای که پای سوبل رها میکنم، رو پایه بعدی یک پای کوتاه و بعد نخ میگیرم، برمیگردم دور پای سوبل نزدیکم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم. پای سوبل رها، رو پایه بعدی پایه کوتاه، نخ میگیرم و برمیگردم روی پای سوبلم، یک پای بلند برجسته از رو میبافم. پس به همین صورت لطفاً پیش برید. ما توی رج قبل 130 تا پای سوبل داشتیم، این رجم 130 تا باید پایه بلند برجسته از رو داشته باشیم و البته 130 تا پای کوتاهی که بینشون میبافیم. به همین صورت رج 22 رو هم ادامه بدید تا انتهای رج. خب دوستای عزیزم، رج 22 هم تموم شد. آخرین پای بلند برجسته از رو روی پای سوبل بافتم. باید بست بزنم به پای کوتاه ابتدای رج، ولی بازم لبه پشتیش رو میگیریم، نخ پشتیش رو میگیریم، بست میزنم، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پای کوتاه میبافم. ببینید با این پای کوتاه که اولین پای کوتاهم هست، 9 تا پای کوتاه دیگه باید ببافم روی لبه های پشتی اینا. پس این 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 10 تا پای کوتاه میبافم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 10 تا پای کوتاه، یعنی به همین صورت 1 2 و تا 10 تا پای کوتاه که رو لبه پشتی بافتم، 2 تا زنجیره میزنم. پس رج 23 به همین شکل پیش میره.
رج 23 تموم شد. بعد از اینکه 10 تا پای کوتاه رو بافتم، حالا 2 تا زنجیره باید بزنم که بس بزنم به پای کوتاه ابتدایی رج. جای 2 تا زنجیره من باید یک پایه متوسط بزنم به این شکل. همینجا داخل همین فضایی که ایجاد کردیم، داخل همین فضا من باید 5 تا پایه بلند ببافم. ضمناً خدمتتون بگم که تعداد این پایه های، در واقع تعداد این فضاهای 2 زنجیره توی این رج باید 26 تا باشه. پس با این فضایی که ما ایجاد کردیم تعداد این 2 زنجیره 26 تا میشه. خب 3 زنجیره میزنم به عنوان پای بلند اول. داخل همین فضا 4 تا پایه بلند دیگه میبافم که کلاً میشه 5 تا پایه بلند با اون 3 زنجیر. ببخشید این باز شد. خب 5 تا پایه بلند اینجا بافتیم. 3 زنجیره میزنم. بعد ببینید ما الان داخل این فضا 5 تا پایه بلند بافتیم. یک پای کوتاه رها میشه. ببینید یک پای کوتاه رها میشه، دومین پای کوتاه رها میشه. روی پای کوتاه سومی یک پایه کوتاه میبافم. 3 تا زنجیره میزنم. دوباره 2 تا پایه کوتاه رها میکنم. روی سومی یک پایه کوتاه میبافم و 3 تا زنجیره میزنم. میرسیم به این پایه، به این فضای 2 زنجیره. ببینیم این وسط چند تا پایه مونده. 1 2 3 4. پس 4 تا پایه رو رها میکنم. پایه های دوبل باید ببافم. یه لحظه اجازه بدین. فکر می‌کنم این 3 زنجیره رو ما اینجا نباید بزنیم. پس به این صورت 5 تا پایه رو میزنیم. 3 زنجیره یک پایه کوتاه، 3 زنجیره یک پایه کوتاه. اینجا 2 تا پایه رو هر کدوم رها کردیم. بعد میرسیم به این فضای 2 زنجیره. 4 تا پایه کوتاه اینجا رها میشه. 10 تا پایه دوبل من باید توی این فضای 2 زنجیره ببافم. یک پایه دوبل، 2 پایه دوبل. یه لحظه اجازه بدین من نور اینجا رو تنظیم کنم. پس ببینید ما توی این فضای 2 زنجیره باید 10 تا پایه دوبل ببافیم. این سومین پایه دوبل، چهار. اجازه بدین من 10 تا پایه دوبل رو ببافم. 10 تا پایه دوبل رو توی این فضای 2 زنجیره بافتم. حالا ببینید به قرینه این سمت 4 تا پایه این سمت رها کرده بودم. این ورم باید 4 تا پایه رها کنم. این پایه اول، 2 3 4. میام روی پایه پنجم یک پایه کوتاه میزنم. 3 زنجیره و 2 تا پایه رها میشه. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و میرسم به پایه به اصطلاح 2 زنجیره این قسمت. تو این فضای 2 زنجیره حالا باید 5 تا پایه بلند ببافم. ببینید اینجا الان همون الگوی شروع رج هستش که ما از 5 تا پایه بلند شروع کردیم بافتمونو. ببینید به این شکل میشه کارم. 5 تا پایه بلند بافتیم. 3 زنجیره، 2 تا پایه رو رها کردیم. یک پایه کوتاه بافتیم روی سومی. 2 تا پایه رو رها کردیم رو پایه سومی. یک پایه کوتاه بافتیم و 4 تا پایه رو رها میکنیم. میرسیم به فضای 2 زنجیره ای که داخلش 10 تا پایه دوبل میبافیم. بعد 4 تا پایه رو رها میکنیم. روی پنجمین پایه یک پایه کوتاه میزنیم. 3 زنجیره، 2 تا پایه رو رها میکنیم. رو پایه سوم یک پایه کوتاه میزنیم. 3 زنجیره. میرسیم به این پایه، به این فضای 2 زنجیره. 2 تا پایه رو رها میکنیم و داخل فضای 2 زنجیره 5 تا پایه بلند میبافیم.
الگو رج به همین صورت، لطفاً تا انتهای رج با همین الگو پیش برید. خب به انتهای رج 24 رسیدیم. آخرین 3 زنجیره رو زدم، بست میزنم به زنجیره سوم از پای بلند اول رجم. به این شکل میشه. با یه بست دیگه میرم روی پایه بعدی، با یه بست دیگه میرم روی پایه سوم. 5 تا پایه داشتیم دیگه. من الان با 2 تا بست خودم رسوندم به گندمی پایه سوم. همینجا 3 تا زنجیره میزنم تو همین پایه سوم، تو قسمت گندمیش 4 تا پایه دیگه میبافم که با اون 3 زنجیره میشه 5 تا پایه. یعنی به این صورت یه چیزی شبیه خودش قسمت بالاش میبافم. 3 تا زنجیره میزنم تو این فضای 3 زنجیره، 1 پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره تو فضای 3 زنجیره بعدی هم 1 پایه کوتاه میزنم. میرسیم به این پایه های دوبلمون. باید دور هر پایه دوبل، این پایه کوتاه رو که رو چیزی نمیبافم، دور هر پایه دوبل باید 1 پایه برجسته از پشت کوتاه ببافم. 3 تا زنجیره، دوباره دور پایه دوبل بعدی 1 برجسته کوتاه، 3 تا زنجیره، دور دوبل بعدی همینطور. پس دور هر پایه دوبلی من 1 پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم و اختلافشون هم که 3 تا زنجیر است. من این 10 تا رو ببافم. ده تا پایه دوبل داشتیم، پس ما 10 تا پایه کوتاه برجسته از پشت میبافیم و بینشون هم که 3 تا زنجیره حد فاصل هستش. اینم که 10مین پایه. درسته، ببینید به این صورت میشه. مستقیما میام روی این پایه فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، توی این فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره. میرسیم به 5 تا پایه. به این 2 تا پایه کاری نداریم. پایه اول میرم روی گندمی پایه وسط و رو همین گندمیش 5 تا پایه بلند میبافم. این الان رسیدم به ابتدای الگو، یعنی از همین جا الگویی رو که از ابتدای رج خدمتون گفتم و ادامه میدیم. ببینید بافتمون به این شکل میشه. 5 تا پایه بلند بافتیم تو فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه، 3 تا زنجیره زدم تو فضای 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه. مستقیما میام روی پایه های دوبل، هر کدوم 1 پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم، 3 تا زنجیره رو هر کدوم این کار رو انجام میدم. بعد از اینکه آخرین پایه دوبل رو بافتم، میام توی فضای 3 زنجیره 1 پایه کوتاه میزنم، 3 زنجیره تو فضای 3 زنجیره بعدی 1 پایه کوتاه میزنم، 3 زنجیره و دوباره 5 تا پایه بلند رو میبافم. پس رج 25 هم بافتمون به این شکله. با همین الگو لطفاً تا انتهای رج پیش برید. رج 25 رو بافتیم کامل، ببینید به این شکل میشه و آخرین 3 زنجیره رو که زدیم به پایه بلند اول رج به 3مین زنجیرش بست میزنم. با یه بسته دیگه میام روی پایه دوم، با یه بسته دیگه میام روی پایه سوم که پایه وسط هستش. مثل رج قبل رو این قسمت 3 تا زنجیره میزنم به عنوان پایه بلند اول رج و
4 تا پایه بلند دیگه تو این قسمت میبافم که این گلبرگ رو کامل کنم. یعنی جمعاً توی این قسمت کار روی پایه سوم من 5 تا پایه بلند میبافم. 3 تا زنجیره میزنم، میام تو فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره میزنم تو فضای 3 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه. میرسیم به این قسمت کارمون. ببینید ما اینجا داخل این فضاهای زنجیره‌ای باید پایه کوتاه ببافیم. اجازه بدین من ببینم چند تا پایه کوتاه باید ببافم. داخل هر فضا باید 2 تا پایه کوتاه ببافیم، یعنی داخل این فضا 2 تا پایه کوتاه، بعد میریم داخل این فضا، داخل این فضا. ببینید فکر کنم 9 تا از این حالت، از این فضاهای 3 زنجیره داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. بله مستقیما بعد از اینکه پایه کوتاه رو زدیم مستقیما میرم داخل این فضا، 2 تا پایه کوتاه میبافم، میرم داخل فضای بعدی، 2 تا پایه کوتاه میبافم. چون 9 تا از این فضا داریم پس 18 تا پایه کوتاه این قسمت باید بافته بشه. داخل هر فضای 3 زنجیره ما 2 تا پایه کوتاه میبافیم. داخل این فضام 2 تا پایه کوتاه، داخل این فضام 2 تا پایه کوتاه و آخریشم که این قسمت هستش. بعد از اینکه پایه کوتاه ها رو بافتم میام روی فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، دوباره تو این فضا یک پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره. ببینید کارمون به این شکل میشه. ابتدای رج پس من 5 تا پایه بلند روی پایه وسط بافتم، 3 تا زنجیره، یک پایه کوتاه تو فضای زنجیره‌ای، 3 تا زنجیره، یک پایه کوتاه تو فضای زنجیره‌ای و مستقیما میام تو این فضاهای 3 زنجیره‌ای که روی پایه کوتاه ها بود و داخل اون فضا هر کدوم 2 تا پایه کوتاه میزنم. بعد دوباره مستقیما میام تو فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه 3 زنجیره، تو فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه 3 زنجیره و حالا میام روی پایه وسط این 5 تا پایه 5 تا پایه بلند میبافم که این گلبرگم کامل بشه. الان این قسمت 5 تا پایه بلندی که دارم میبافم همون گلبرگی که تو ابتدای رج بافتیم، یعنی از همینجا الگو بافت دوباره تکرار میشه. پس رج 26 رو هم لطفاً با همین الگو پیش برید تا انتهای رج. رج 26 رو تا انتها بافتم، آخرین 3 زنجیره رو زدم، بست میزنم به 3مین زنجیره از پایه بلند ابتدای رج که 3 زنجیره بود. با یه بست دیگه میام روی پایه دوم. روی این پایه دوم ما باید 5 تا پایه بلند ببافیم. پس پایه اولش رو به صورت 3 زنجیره میبافم، پایه های بعدیش رو به صورت پایه بلند معمولی میبافیم. پنج تا پایه شد، 2 تا زنجیره میزنم. ببینیم ما رو پایه دوم بافته بودیم، پایه سوم رو رها میکنم، رو پایه چهارم بازم باید 5 تا پایه بلند ببافم. سه تا زنجیره میزنم. میرسیم به این فضای زنجیره‌ای. داخل این فضا یک پایه کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره. داخل این فضا هم یک پایه کوتاه میبافم.
ببینید رسیدیم به این قسمت. اینجا 18 تا پای کوتاه داشتیم، یه پای کوتاه هم که توی این فضای زنجیره‌ای داشتیم. این پای کوتاه اول رها میشه، 2 تا پای کوتاه هم روش بافتی انجام نمیدم، میرم از سومین پای کوتاه. در واقع ببینید این پای کوتاه اول که هیچ، این 2 تای از بخش اولم رها میشه، رو این پای کوتاه میرم پایه کوتاه میبافم. با این پای کوتاه 14 تا پای کوتاه باید ببافم و بعد ادامه کار. پس این اولین پای کوتاه، رو لبه پشتی هم باید ببافم. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 و 14. ببینید 2 تا پای کوتاه آخر اونم رها میشه. این پای کوتاه که جداگانه روی فضای 3 زنجیره بود هم رها میشه و میام تو این فضای 3 زنجیره یک پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، تو فضای 3 زنجیره یک کنار 5 تا پایه یک پای کوتاه میزنم و 3 زنجیره. حالا میام روی اولین پایه نه، روی دومین پایه بلندا رو میبافم. روی دومین پایه 5 تا باید پایه بلند ببافم، روی چهارمین پایه هم 5 تا پایه بلند، بینشونم 2 تا زنجیره باید بزنم. این پنجمین پایه از این قسمت شد، 2 زنجیره میزنم، بعد میرم روی چهارمین پایه 5 تا پایه بلند میبافم. دوباره رسیدیم به همون ابتدای الگومون، یعنی الگومون رو از همین قسمت بافت شروع کردیم و 5. ببینید بافت این قسمت به این صورت میشه. اینجا روی 14 تا از پایه های وسطی 18 تا پایه داشتیم دیگه، از رو 14 تاش پایه کوتاه بافتیم، روی لبه پشتیش 2 تا پایه کوتاه از این ور رها کردیم، 2 تا پایه کوتاه هم از این ور رها کردیم و رفتیم مستقیما روی فضاهای 3 زنجیره بافت انجام دادیم. ببینید رج 27 به این شکل بافته میشه. لطفاً ببافید تا انتهای رج.